به قسمت دوم معرفی بهترین فیلم‌های ترسناکی که بر اساس واقعیت ساخته شدن خیلی خوش اومدید. تو این ویدیو هم میخوام 3 تا از بهترین فیلم‌های ترسناکی که داستان واقعی دارن رو بهتون معرفی کنم. فیلم اول فیلم دختره همسایه، ژانر ترسناک، دلهره‌آور، جنایی، درام. مدت فیلم 1 ساعت و 31 دقیقه، محصول کشور آمریکا، سال ساخت 2007. این فیلم به کارگردانی گریگوری ویلسون یک بار برنده جایزه و یک بار هم نامزد دریافت جایزه شده. این فیلم بر اساس رمانی به همین نام ساخته شده. تمامی مراحل ضبط و فیلمبرداری از سکانس‌های این فیلم ترسناک در نیوجرسی آمریکا انجام شده. امتیاز این فیلم در IMDb 6.5 از 10، امتیاز منتقدین 29، میزان رضایت از این فیلم 79% و رده سنیش هم بالای 17 ساله. قبل اینکه بریم سراغ داستان فیلم، لطفاً اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و اگر عاشق فیلم و سریالید حتما کانال رو سابسکرایب کنید. و اما داستان فیلم که بر اساس واقعیت ساخته شده، داستان بسیار دردناک و واقعی شکنجه و کشته شدن سیلویا لاینکس رو توسط خالش که سرپرستی اونو با خواهرش به عهده گرفته و زن بسیار بدیه و از نظر روانی مشکل داره رو به تصویر میکشه. و در واقع داستان این فیلم در مورد دختری به اسم مگ و خواهر معلولش سوزانه که والدینشون رو در یک تصادف از دست میدن و حالا سرپرستی این دو خواهر رو خالش بر عهده گرفته که زن بسیار مرموز و غیر نرمالیه و چند تا پسر هم داره که مثل خودش عقل درست و حسابی ندارن. و این داستان رو در واقع دیوید که همسایه این خانواده است روایت میکنه که با پسرهای خانم روز که خاله مگ دوسته و به خونه اونا رفت و آمد میکنه و وقتی با مگ آشنا میشه عاشق مگ میشه و بلاهایی که خاله و پسرخاله‌های مگ سر مگ میارن رو میبینه و سعی میکنه به مگ کمک کنه که ادامهش رو ترجیح میدم خودتون برید ببینید که فیلم بسیار جذابیه و خیلی هم ناراحت کننده است و از این نظر میتونه ترسناک باشه چون داستانش کاملا واقعیه. و اما فیلم دوم فیلم وحشت در آمیتیویل، ژانر ترسناک، دلهره‌آور، رازآلود، هیجان انگیز. مدت فیلم 90 دقیقه، محصول کشور آمریکا، سال ساخت 2005. این فیلم به کارگردانی اندرو داگلاس 2 بار برنده جایزه و 4 بار هم نامزد دریافت جایزه شده. این فیلم بر اساس رمانی به همین نام نوشته جی آنسون در سال 1977 ساخته شده. این فیلم ترسناک برخلاف امتیازات و نقدهای منتقدین با استقبال بسیار خوبی از سمت تماشاگران همراه بود. تمامی مراحل ضبط و فیلمبرداری از سکانس‌های این فیلم سینمایی در ویسکانسین آمریکا انجام شده. این فیلم برای داستان واقعیش و جلوه‌های ویژه‌اش و همچنین بازی خوب بازیگراش بسیار تحسین شده. امتیاز این فیلم در IMDb 5.9 از 10، امتیاز منتقدین 33، میزان رضایت از این فیلم 78% و رده سنیش هم بالای 17 ساله. و اما داستان این فیلم که بر اساس واقعیت ساخته شده، داستان خانواده جورج لوردز رو روایت میکنه که در دسامبر سال 1975 خونه‌ای رو به اسم آمیتیویل در نیویورک به مبلغ بسیار پایینی خریداری میکنن و به همراه همسرش کتی و 3 فرزندش به اونجا اسباب کشی میکنن. اما خیلی طول نمیکشه که میفهمن این خونه گذشته بسیار وحشتناک و مخوفی داشته و اتفاقات خیلی مرموزی داخل این خونه میفته و صاحب قبلی خانواده‌اش رو پس از اینکه ظاهراً توسط شیطان تسخیر شده بود به قتل میرسونه. اما جورج و کتی با وجود اینکه این موضوع رو میدونستن، اما به اصرار کتی و اینکه قیمت این خونه بسیار پایین بوده از این موضوع چشم پوشی میکنن و این خونه رو میخرن. ولی خیلی زود اونجا متوجه میشن این خونه واقعا توسط نیروهای شیطانی تسخیر شده و دخترشون چلسی چیزهای عجیبی داخل خونه میبینه و اتفاقات غیر معمول و ترسناکی اونجا براشون اتفاق میفته که ادامه این داستان بسیار زیبا و هیجان انگیز رو خودتون برید ببینید و از این فیلم بسیار زیبا لذت ببرید. و اما فیلم سوم فیلم آبهای آزاد، ژانر ترسناک، درام، دلهره‌آور، ماجراجویی، هیجان انگیز، تلاش برای بقا. مدت فیلم 79 دقیقه، محصول کشور آمریکا، سال ساخت 2003. این فیلم به کارگردانی کریس کنتس 2 بار برنده جایزه و 6 بار هم نامزد دریافت جایزه شده.
تمامی مراحل ضبط و فیلمبرداری از سکانس‌های این فیلم سینمایی در باهاما انجام شده. امتیاز این فیلم در IMDb 5.8 از 10، امتیاز منتقدین 63، میزان رضایت از این فیلم 80% و رده سنیش هم بالای 17 ساله. و اما داستان این فیلم که بر اساس داستانی واقعی ساخته شده، داستان یه زن و شوهر به اسم دنیل و سوزان رو روایت میکنه که زندگی و کار سختشون اجازه نمیده زمان زیادی رو با همدیگه بگذرونن و برای اینکه رابطهشون درست بشه تصمیم میگیرن به یک تعطیلات دریایی برن که در سال 1998 با یک گروه غواصی راهی آبهای آزاد میشن و اونجا به غواصی و دریانوردی مشغول میشن. اما اونا زیاد خوش شانس نیستن و قایق گروهی که باهاش به غواصی اومدن اونا رو وسط اقیانوس جا میذارن و اونا رو رها میکنن. اونا تک و تنها وسط دریا سرگردان میشن و در دریایی که خطر حمله کوسه ها وجود داره اونجا همینطوری تک و تنها رها میشن و حالا تلاش برای بقا و جدال این دو نفر با کوسه ها رو میبینید که بسیار جذاب و دیدنی و از این حیث میتونه ترسناک باشه چون بر اساس داستانی واقعی ساخته شده. اگر به این سبک فیلم ها علاقه‌مندید این ویدیویی که این بالا براتون میاد رو بهتون پیشنهاد میکنم و اگر کلا به سبک فیلم های ترسناک علاقه‌مندید یه سر به پلیلیست فیلم های ترسناک بزنید که لینکش در قسمت توضیحات این ویدیوه. خیلی مخلصم. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و اگر عاشق فیلم و سریالید حتما کانال رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی همتون رو به خداوند بزرگ میسپارم.